سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این دفعه میخوام با یه هوش مصنوعی دیگه آشناتون کنم به اسم Kombai.com که از فیگما استفاده میکنه و میاد کد یعنی اون طراحی فیگمای شما رو به کد تبدیل میکنه که شما به حالت HTML CSS و ریاکت بهش دسترسی دارید و همچنین جاوا اسکریپت که هستش و فکر میکنم که ازش استفاده کنید و کلی ازش لذت ببرید. بیایید با هم دیگه ببینیم که چجوری میتونیم از این سیستم استفاده کنیم. خب نوشته که a new model trained to understand and code UI design like human. باش ببینیم چیا میگه این. یه دموی ازش ببینیم که چیا داره. Hi, this is Dipanjan. Today I am code. اینم هندیه. خب میزنیم جلو ببینیم گفته که میایید توی این سایت کامبای، فیگما فایلتون رو میندازید توش و وقتی که فیگما دیزاینتون رو لود کردش این پایین میتونید به کد دسترسی داشته باشید و رو هر کامپوننتی و هر گروهی که کلیک کنید قسمت همون کد رو با هم دیگه میتونید ببینید. ببینید اومده تیکه تیکه وقتی که روش کلیک میکنه اینجا کداش خیلی قشنگ در میاد. حالا بیاین ما اینو تستش کنیم ببینیم که چجوری میشه. اول فیگما رو حتما نصب کنید روی سیستمتون. خب میتونید از سایت figma.com بهش دسترسی داشته باشید و فری ازش استفاده کنید و پیشنهاد میکنم که به جایی که وقتتون رو بذارید روی ادوبی سیو یا پلتفرم‌های دیگه حتما فیگما رو یاد بگیرید چون که توی UI UX فوق‌العاده به دردتون میخوره. این پس فیگما که فری ازش و میتونید از اینجا نصبش کنید. روی سایت کامبای اومدیم که روی این دیزاینی که خودشون انجام دادن کلیک کردیم و فیگما برامون باز شد. حالا ما میخوایم این پس دیزاین شدش. حالا ببینیم توی کامبای بخوایم بازش کنیم چجوری میشه. میگه که ایمیل تو بزن، پاشه ایمیل رو میزنی، پسوردمون رو میزنی، پسوردمون یه بار دیگه میزنی، یه دسترسی دیگه میخواد برای امنیت بیشتر کار کردیم. الان میره توی سایت کامبای کانیگ و فیگما اکانت فلان. خب گفته که فیگمامونو باید به کامبای وصلش کنیم. کانیگ فیگما بزنیم روی این دکمه. اینم باز با گوگل رو میریم تو ببینیم اینجا چیا داریم. الو اکسس بهش میدیم. بسیار عالی. ما الان وارد سایت app.kombai.com شدیم. توی قسمت کامبای شما یه هیستوری داری، یه اگزمپل داری. میتونی که خودت یه دونه فیگما رو چون که فیگما تو وصل کردی به کامبای دیگه به این اپ دسترسی دادی که بتونی از اون دیزاینایی که توی فیگما انجام میدی استفاده کنی. میتونی لینکشو بندازی اینجا یا نه ما الان برای آموزش فقط میخوایم نشون بدیم یه دونه از همین سمپلایی که خودشون آماده کردن رو استفاده میکنیم. روی همین اولیه کلیک میکنیم، ثبت میکنیم که تا لود شه و دیتیلشو بخونه به همین سرعت و تو هر قسمت این حالت کامپوننت داره دیگه روی وبسایت. این حالت نبارشه، این یه قسمت یه کامپوننت، این یه کامپوننت، این عکس داره و این فریمی که برای شما باز میشه. اینجا شما HTML دارید، اینجا CSS رو دارید که میگه براتون با تیلوین بهتون CSS و استایل رو بدین یا وانیلا یعنی اون CSS پیور بهتون بدن. بیاین روی یه دونه از اینا کلیک کنیم
زوم آوت داریم، زوم این داریم و اینجا هم برمیگردید به هوم، بزنیم ببینیم چی میشه. آره درست. دوباره برگردیم به اینجا. حالا میخوام روی این تایتل هدی که اینجا هستش کلیک کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. بیاید اینجا از طریق هوش مصنوعی این قسمت رو میگیره، چون داره از AI، یعنی شعارش اینه که از AI استفاده میکنه، اینو میگیره و برای شما کد JSX شو یا JS شو که روی ریاکت هستش براتون مینویسه که جاوا اسکریپت هستش و اینجا شما میتونید از این قطعه کد استفاده کنید توی ریاکت و اینم کامپوننت تری هستش که حالا چون ما یه دونه داریم فقط اینو داره نشون میده کامپوننت یو سلکتد، ما یه دونه کامپوننت سلکت کردیم. اینجا هم قسمت استایل میشه که میبینید خیلی عالی اینو نوشته و اینم قسمتی هستش که برای خود ریاکت هستش. حالا ما میخوایم اگر HTML CSS باشه چه، ما اصلا ریاکت نمیخوام، من یه دونه HTML CSS میخوام، کاری نداره. و یه چیزی بهتون بگم، این دکمه ریاکت میتونید انجام دانلود کنید قطعه کد رو. HTML CSS که بزنید براتون یه دونه دیو داره، استایل رو براتون اینلاین زده که بهتره که اینا رو همه رو کلاس کنید خودتون و از اینجا وقتی که روش کپی میکنید ببینم کپی CSS یا کپی HTML یا همه اون چایلا برمیداره و میتونید توی کدتون ازش استفاده کنید. میایم یه قسمت دیگر امتحان میکنیم. این قسمت رو میخوام دوباره میاد این قسمت جدا میکنه، شروع میکنم براتون نوشتن. این ریاکتش آیکونا رو براتون اینجا که به صورت SVG هستش میاد ایمپورت میکنه و کدش رو براتون بنویسه که باز میتونید از اینجا کلش رو دانلود کنید، یا HTML CSS رو براتون بنویسه که میگم اینجایی که این لاین هستش رو حتما برید کلاسش کنید. و فونتی که از گوگل دانلود میکنه پاپینزه و اینم استایلشه. بریم توی ستینگش بریم چی داره. بهتون پیشنهاد میکنم که طرحتون رو روی رم انجام بدید. هر 16 پیکسل یک رم هستش که توی اسکیلایی که دسکتاپتون این برزرتون بزرگتر میشه این حالت چی از دست نمیده. یا آموزش کوچولی 3-4 دقیقه براتون درست میکنم بعدن که فرق پیکسل و رم رو قشنگ متوجه بشین، چون وقتی که دیزاین میکنید خیلی نشون نمیده که مثلا میگه چه فرقی میکنه، مثلا من فونتمو با رم سایز بدم یا پیکسل بدم یا بوردرامو همینجور یا هر چیزی دیگه که میتونه به رم و پیکسل ربط داشته باشه. اینا براتون یه آموزش کوتاه درست میکنم. کامپوننت لایبرریش که داره HTML استفاده میکنه، کامپوننت لایبرریشو که من نمیخوام برگرده MUI بیس باشه و کالر تمش هم احتمالا یه دونه حالت دارک مود داره که برای خود فریم هستش. برمیگردیم تو لایتش. این هم میگم از استایل تیلویند هستش، CSS فریمورکش از تیلوینده که اینجا میاد براتون با تیلویند CSS مینویسه که پیشنهاد میکنم تیلویند CSS رو یاد بگیرید، خیلی جالبه. میتونید متریال یوآی هم یاد بگیرید و تیلویند ظاهرا یه ذره الان ترند شده و خیلی دیولپرها اومدن سمت تیلویند. یه آموزش خیلی کوتاه بودش که در مورد کامبای بهتون دادم و امیدوارم که خودتون توی سرچ کنید ببینید بیشتر و این که ازش لذت ببرید. تا ویدیوهای بعدی فعلا خداحافظ و از هوش مصنوعی لذت ببرید.